درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در مورد کشته شدن رضی موسوی توضیحاتی رو خدمتتون ارائه دادیم و بعد از اون هم اخباری به گوش رسید که 11 فرمانده ارشد سپاه در عملیات 29 دسامبری که اسرائیل انجام داده کشته شدن، ولی کماکان در حاله ای از ابهام هست. به این موضوعات کاری ندارم، میخواستم به موضوع دیگه‌ای بپردازیم که تناقض در گفتار ارکان جمهوری اسلامی هست. این همون موضوعی هستش که ما همیشه بهش اشاره کردیم که جمهوری اسلامی یک نظام واحد نیست. جمهوری اسلامی متشکل شده از چندین لابی‌های امنیتی و اطلاعاتی که برای اربابان خودشون در خارج از ایران فعالیت میکنن و صحبت میکنن. مثلا چندین نمونهش که حالا معروف ترینش جریان میدان و سیاست بود که ظریف مشخص کرد که گفتش میدان هماهنگ نبود با بر صورت مواضع سیاسی و کماکان این واقعیت در تمام ارکان جمهوری اسلامی دیده میشه. در قبال جنگ روسیه خامنه ای اومد اعلام کرد که ما اصلا کمکی نمی کنیم، پهپاد نمیدیم و هیچ دخالتی در این جنگ نداریم. از اونور فرماندهان سپاه اعلام کردن که اگر کمک ما نبود عملا روسیه شکست میخورد. در قضیه جریان حمله حماس به اسرائیل هم که بعد از کشته شدن رضی موسوی دوباره نمایان شد، سخنگوی سپاه اومد اعلام کردش که حادثه 7 اکتبر انتقام قاسم سلیمانی بود که کمتر از 24 ساعت فرمانده سپاه و خیلی از رسانه‌های نزدیک به خود سپاه اومدن این صحبت‌ها رو نقض کردن بعد از اینکه حماس اینها رو تکذیب کرد و عملا اعلام کردن که 7 اکتبر یک قضیه کاملاً فلسطینی بود و ربطی به ما نداشت. واقعیتش هم همین هستش که جمهوری اسلامی اصلا اطلاعی از این عملیات نداشته و این عملیات عملاً در ارکان بسیار مختلف اطلاعاتی انجام شده با این وسعت و با هماهنگی، همونطوری که قبلا هم گفتیم، با هماهنگی نیروهای داخلی اسرائیل بوده. به هر حال اسرائیل هم الان یک حکومت به هر حال دو قطبی شده و یک نظام دو قطبی که میبینیم که در کف خیابان‌ها علیه نتانیاهو شعار میدن و بدون شک پایان این جنگ پایان نتانیاهو خواهد شد. اما بعد به حال یه سری نتایج هم برسه که همونطوری که از روز 7 اکتبر اعلام کردیم، حماس حذف خواهد شد، جهاد اسلامی حذف میشه، حزب الله حذف میشه و نهایتا به تهران خواهد رسید. و دیدیم که به هر صورت شروع کردن کشتن فرماندهان سپاه که به حال در سوریه یکی از علائمی هستش که یواش یواش تضعیف کردن این بخش و بعد از اون حذف کردن حزب الله و نهایتا تغییر ماهیت جمهوری اسلامی بر صورت نه اینکه به عنوان انقلاب، تغییر ماهیتی که قرار رخ بدن و میبینیم که دوباره صداهایی از حزب و احزاب میانه رو مثل روحانی، اصلاح طلبها بلند شده و همزمانی که ایالات متحده ناوگانش رو بسیج کرده در منطقه به حال مقابله با حوثی ها، داریم می‌بینیم در داخل ایران هم تکاپوهای انتخاباتی عملاً دوباره شروع شده و به نظر من این لشکرکشی که امریکا و به حال کشورهای اروپایی کردن منطقه برای اینکه اگر جمهوری اسلامی نخواد تغییرات رو بپذیره به هر حال حمله خواهند کرد بهش و می‌بینیم که صحبت‌ها دوباره زیاد شده. علاوه بر اینکه از امریکا صحبت حمله به ایران بلند میشه، آژانس انرژی اتمی هم اعلام میکنه غنیسازی رد شده و اگر خبرها رو دنبال کرده باشین دقیقاً این سال 91 شده، زمانی که احمدی نژاد رأس کار بود و دیدیم که سایه جنگ روی ایران نزدیکتر میشه و نهایتا رفتیم به سمت روحانی و بستن برصد یک انتخاباتی که روحانی اومد و قراردادی که با غرب امضا کردیم. برای همین این جنگ کلاسیکی که کماکان در داخل ایران هست این دفعه باید به سمت اعتدالیون سرخم کنه و اگر هم نشه خواهیم دیدش که ارزشی ها همونطوری که در روسیه کشته دادن در داخل ایران هم کشته خواهند داد. به هر صورت قبلا هم اعلام کردیم بعد از اون سرمایه‌گذاری سنگین شرکت اینتل، سرمایه‌گذاری 25 میلیارد دلاری، بازی‌ها کاملا روی شد. دیگر نیازی به محور مقاومت نیست و عملا بازی‌هاش تموم شده، چون این کارخانه که قراره محصولات اینتل و حالا برصد کارت گرافیکی سی پی یو هایی که قرار تولید کنه
در 42 کیلومتری غزه و کمتر از 150 کیلومتر مرزهای لب حزب الله هستش. برای همین سرمایه جایی میره که امنیتش اول تامین شده باشه و این بازی هستش که از چندین سال پیش رقم خورد. یعنی شرکتی مثل اینتل با سرمایه‌گذاری 25 میلیارد دلاری یه شبه که تصمیم نمیگیره. یعنی از جریان 7 اکتبر یکی از پیش زمینه‌های آغاز مثلا این سرمایه‌گذاری بوده و پاکسازی در این منطقه. یعنی ما گفتیم ریست میدلیست شروع شده و تمام کشورهای میدلیست به همدیگه در این بازی نیازمند میشن و این میتونه جلوی تنش‌های جدید رو در منطقه بگیره. برای همین ارزش‌های ولایی هم باید حذف بشن، حالا 3 ماه دیگه 5 ماه دیگه، ولی در فرایندی که ماکسیمم به 2 سال خواهد کشید این تفکر از جمهوری اسلامی حذف میشه و جمهوری اسلامی تغییر ماهیت میده. مثل اون کرم ابریشمی که میخواد پروانه بیاد بیرون و مردم حس کنن که انقلاب خواهد شد. این بازی‌هایی هستش که داریم می‌بینیم و این تناقض‌گوهایی که در رأس نظام ولایی صورت میگیره به خاطر درگیری‌های لابی‌های مختلف است. لابی نتانیاهو تلاش میکنه که امریکا رو وارد یه جنگی بکنه که بتونه از فشارش به حال در درون اسرائیل و منطقه کمتر بشه و خیلی هم هستن ارزش‌های ولایی هم تلاش میکنن که علیه امریکا عملیات انجام بدن. از اون ورم جمهوری خواهان حامی نتانیاهو فشار میارن که جنگ کنه، ولی از اون ورم لابی گلوبالیستا میخواد این وضعیت رو به همین صورت تموم کنه و میدونه ادامه روند این بازی حذف نتانیاهو میشه، جمهوری اسلامی تغییر میکنه و یک بازی جدید در منطقه صورت خواهد گرفت که برخلاف یهودیان افراطی هستش که دنبال این هستن که کماکان بازی‌های قدیمی رو و تنش‌زایی رو ادامه بدن. همونطوری هم که به حال در 40 سال دیدیم اسرائیل با دشمن تراشی به حال روی کار مان، تفکراتی مثل نتانیاهو و تفکرات ارزشی ولایی هم با بر صورت دشمن تراشی، یعنی واژگان دشمن و وطن ملیگرایی در اسرائیل و دشمن و بر صورت امتگرایی در جامعه جمهوری اسلامی باعث شدش که این دو حکومت به حیات خودشون ادامه بدن. ولی خب دیگه تموم شد، این بازی ها تموم شده. نتانیاهو نفسهای آخرش رو میکشه و تا زمانی که مأموریت انجام بشه، چون همین الان اگر جنگ تمام بشه نتانیاهو باید ارکان قدرتش خداحافظی کنه، ولی یواش یواش این باطلاق به جوری جلو خواهد رفت که اولا به واسطه این ابزارشون حماس، جهاد اسلامی و الباقی محور مقاومتی که عملا ارزشی ندارن و البته خیلی از محور مقاومت هم جذب حکومت ها شدن در سوریه، در عراق و منافعشون در آرامش هست. خیلی از هشت شعبی به حال وارد حکومت از سیستم شده و داره از اونجا امرار معاش میکنه. برای همین دیگه نیاز نداره که تحریم شروع شه و جنگی در بگیره و این بازی که به هر صورت 4 دهه بود ادامه پیدا کرده بود به پایان خودش نزدیک میشه. در سیاست زمان نمیتونیم بگیم، ولی یه تحلیلی هستش که نشان دهنده حرکت سریع به سمت تغییر بافت جمهوری اسلامی و کل منطقه خواهد بود و این بازی خیلی وقت شروع شد. یعنی از 2020 شروع شد با ترور سلیمانی و بعد از اون جام جهانی در قطر، آمدن سلبریتی ها به عربستان. کلا بافت خاورمیانه باید تغییر کنه و این دورانی که بزنی میزنم و به حال دوران بزن در رو تموم شده. از این ببخشید شعر و ورایی که برای یک قشر بی سواد بر صورت حامی ایدئولوژی تندرو ارزش داشت، این دوران این قصه ها تموم شده و این نقطه عطفی هم داره. حالا اعلام مرگ خامنه‌ای بر صورت میتونه یکی از اونها باشه، استعفاش، و به هر صورت یه نقطه عطفی خواهیم داشت که باعث خواهد شدش که این تغییرات انجام بشه. اگر این تغییرات نخواد انجام شه، باز هم ارزش ولایی کشته خواهند داد و بر اهدافشون در منطقه و در داخل ایران هم هدف گذاری خواهد شد.